Komai gul salam ikeste me khas me gereze video dabare thought experiment जोड़ करम देगा thought experiment असली तरह से कि अगर एगो टीम एगो claim के बाशे एगो कस एगो claim बाशे एगो idea बाशे و مو میخوای ولیدیتی زور تو کنی که می کس یک valid claim است یک valid idea است یعنی मतलब बरेज मो आज बेहतरीन चॉइस ये कि मो गो फिजिकल एक्सपेरिमेंट करें मतलब उर कस्ते दले बेगो चीज़ा कस्ते मो डिज़ाइन करें या अगर दमनी नेचर कस्ते मो गो एविडेंस रमो बरेजो पैदा करें वो मतलब एक साइंटिफिक तरीका एक बेहतर तरीका सा लेकिन बाज़ी तर सिचुएशंस में है कि मो न मेतने कस्ते गो फिजिकल एक्सपेरिमेंट डिज़ाइन करें या शवाहिद अजूर कस्ते दमनी नेचर तो कन मतलब एक सर्टेन लिमिटेशन जैसा بزوتیم که است thought experiment بسیار کارآمد است. خود the way मतलब thought experiment works ये तरह است कि تو برای سیناریو خلق منی मतलब एक سیناریو इमेजिन منی مختلف سیناریو इमेजिन نی و आउटकम از سیناریو از که است تو تو منی که मतलब این سیناریو چطور میشه बेसिकली एक thought experiment می तरह است منی ساينس هم استعمال شده نان مثلا یک مشهور ترین استعمال ازی شرودنگر एग्जाम पेपर लिखा के दबारेजू के तो इस्तेमाल करत कि टाइम रोज रखस्त मर्दमा दबारेजू मुख्तलिफ पेपर लिखाए कदरे मुख्तलिफ सोल्यूशन जोड़ कदरे और मुगा श्रोडिंगर्स केट या बामतर मुगा श्रोडिंगर्स केट प्रटाक्स कैसे दिगा ये एक थॉट एक्सपेरिमेंट बत के वो कैसे दमनी क्वांटम फिजिक्स कैसे इस्तेमाल कदा बज़मी तर के अलावे साइंस कैसे दमनी फिजिक्स हम इस्तेमाल शुदा दमनी मज़हब हम इस्तेमाल शुदा خلاصه ای ویدیو رو ما میخوایم مختصر بلم و میخوایم که شرم لایت باشه یک آسان ازم والا باشه دیگه مزه خاطر نمیخوایم که دمانی کو تکنیکال والا چیزا برم بلکه میخوایم یک دو مثال که زمانی ذاتی زندگی از خود بدم دیگه ما یک دو انکاونتر یک انکاونتری تر بود که کلاس دویم که کلاس داوم بخشش باشه کلاس داوم که مو آخری سال بود دیگه یک چند روز وری که آقای سید هاشم موسوی که ایمان جمعه کویته است موجوده یه ماده دی یک تات اکسپریمنت که پیش کرد ما که کلو خوش مات دیگه ای مو تات اکسپریمنت ما میخوایم قد شما که شیر کنم او تات اکسپریمنتی ترسته که چیزا که آیا آخرت وجود داره یا نداره دیگه مو تر ما شما رو گفتم که مطلب یک کوتر کلیم که مو نتنی اور تروی گو فیزیکل اکسپریمنت که استور ثابت کنی یا تروی ایویدنس که است از منی نیچر مو پیدا کنی دیگه مو برای که است تات اکسپریمنت سوالی دیگه این طرح هر آدمایی که ممره دیگه فکر مرد و ممره دیگه او دیگه واپس از دنیا نمایه که مور بوگه که آیا اونجا آخرت وجود داره یا نداره هر کس که مرد ختم دیگه مزو خاطر مو کستا تر یگو طریقه نداره که مو مطلب تر یگو فیزیکل چیزا کستا اکسپریمنت دیزاین کنی و ثابت کنی که آخرت وجود داره یا نداره و امی تر کستا مو बरेज मोई मुमकिन नहीं है कि मतलब मोजमनी नेचर गो टाइप एविडेंस अवेलेबल नहीं कि मो तरोइज तो कन के आखिरत वजूद दरे नदर हमसे खातिर मो कैसा एक थॉट एक्सपेरिमेंट ये थॉट एक्सपेरिमेंट सैद आशिम मुसवी क्रेडिट अजूम और खातिर मा न میخوایم کسی بگم که ازمایه بلکه شاید از خاطر نام از نباید باشه نام از نرم از خاطر ذکر کردم که پراپر کردیت بدم و آدم رو که مطلب ما رو انترودیوس کروا که خب تات एक्सपेरिमेंट ही तरमोर कि برای که متمو چیزا کنی تو مو متنی دو دنا سناریو ایمیجین کنی یک میتونه در دنیا آخرت وجود داشته باشه خب یا در دیگه سیچویشن دیگه سناریو که میتونه شونه او است که نه وجود نداشته باشه یعنی وقتی که مو مردی ختم قدم زو ختم شونه وجود مو ختم شونه خب هنالي مني زي سيناريو outcomes شكست موتو كني مو اولنا سيناريو رمجري اولنا سيناريو است कि مو مردي و توخ کدی که دزو دنیا کسته لایف افتر دیت وجود داره یعنی زندگی بعد از چیزا وجود داره میتر که مطلب منی باورهای مذهبیه دزو صورت اگر فر مثال کسته مو دبلی آخرت کسته عقیده نداشتی برای زی کسته مو خود تیار نکده بودی اونچ خو لازمیه مو چکار میشی مو در لاس موری لیکن اگر فر مثال که مو مطابق از عقیده داشتی و خود برای آخرت پریپیر کردی و مو مردی و در آخرت رفتی در دیومنه سیچویشن و این راست بدر شد و لایف افتر دیت بود مو کسته اونچ کسته بینیفیشری مطلب برای مو از بینیفیشریش میشه مطلب مو اونچ کسته د فایده میشه کسته اگر فر مثال مو مردی لایف افتر دیت نبود
ठीक है ख़त्म कद मुर्दो ख़त्म मतलब अगर तू बरेज़ो तैयार करदा बदी अक़ीदा दश्ती बरेज़ो तैयार करदा बदी तो नुकसान ना मुनी दिगे ख़त्म लेकिन अगर वजूद दاشت तो मतलब دونج چیزام شی دونج کستا profitable میشی मतलब any دو situation خو मतलब یک تات experiment بود برای زو کستا کستا درباره لایفی افتر دیت دیگه چیزا کستا یک تات experiment دیگه بود کستا درباره شخصی اقتصاد کستا بود دیگه او کستا ماره یک لایبرریان کستا پیش کرد اگر شما بشناسین در نام عزیز کستا یک روز ما در لایبرری رفتم دوران کتاب کستا و تات experiment برای مرا گفت मतलब او تات experiment की तरह است که فرض کو تو که است یک लिमिटेड اماونتی पैसे داشته باشی یک लिमिटेड پیش از تو که است دو چوایس است یک او लिमिटेड اماونتی पैसे که است تو خبر است یگو سیکیور چیزا اینوستمنت که است لیکن ریترن از او که است لو یعنی पैसे است تو سیکیور اینوستمنت در این سنس که است فر مثال تو در صورت باند که است می‌نخته تو وقتی که تو पैसे خورد در صورت باند که می‌نختی मतलब یک سیکیور اینوستمنت در این سنس است कि इन प्रिंसिपल मनी तो यानी एक्चुअल पैसे तो उन मुमना लेकिन बॉन्ड कैसे तो एक बिचार रेजर रिटर्न कैसे मतलब सालाना रिटर्न फॉर मिसाल 1% या 2% या आसपास की नस्ता मतलब ये एक लो रिटर्न में लेकिन एक सिक्योर वे इन्वेस्टमेंट या मसलन फॉर मिसाल तो एको रेंटल प्रॉपर्टीज में खरी एगो टाइप प्रॉपर्टी में खरी लेकिन तू या की प्रॉपर्टी खरीदा में तनी वो पैसे तो कैसे सिक्योर हो लेकिन रिटर्न जो कस्त بسیار لوه مثلا کرایه که تو رو بدلی جو ریترن که ملام شه و کست اماونت شی کست اگینست پرنسپل منی کست لوه لیکن در مقابل ازی یک سیچویشن دیگه ای تر موشه که فر مثال تو یکو نو پرادکت آمده یکو نو کاروبار آمده تو مگر تم پیسی خورده منی ازی اندختی میتونه ریترنز تو هایی باشه میتونه تو मतलब खूब कट्टा प्रॉफिट बदे या میتونه کسته نقصان کنی یعنی मतलब اون پرنسپل منی غیری کسته تو لوس کنی یعنی های ریسک های ریترن یا لو ریسک لو ریترن پیش است دو سیچویشن است تو मतलब वो تات एक्सपेरिमेंट ازوی از ما پرسان کرد که فرض مثال اگر تو چیزا داشته باشی تو چیکار می‌کنی در سیچویشن کسته تو چیکار می‌کنی پیش است تو کسته در دو آپشنز داشته باشی تو چیکار می‌کنی دیگه اوچ ما मतलब ترگو کتا آیدیا نداشتم جواب نداشتم بزی جواب خودون نزداوت که اگر فر مثال تو یک چوایس داره یعنی मतलब पैसे است تو همو قزسته که تو دبلی मतलब یک دنه چیزا میتونی मतलब یک ही चांस داره یعنی همو قص पैसे است که تو یک ही इन्वेस्टमेंट میتونی یک دفعه इन्वेस्टमेंट میتونی خو تو کس باید برای سیکیور بری از خاطر ازی که اگر تو های ریسک والا رفتی پرنسپل منی خلوص کردی تو دیگه چوایس نداری लेकिन अगर तू द पेश तू मोर देन वन चॉइस است یعنی فر مثال کس تو पैसे की तू दरे तो मतलब ये मैं तनी और तकसीम करनी या किसी के तो बरेस खुद को बेली मतलब एज अ सेविंग या किसी के मतलब एडिशनल इजाफी है और तुम में तने चीज़ा कैसे तो दजू ऑप्शन कैसे बरेस तो ये बेहतर के मतलब तो हाई रिस्क वाला बिगरी चर कि मैं तने दजू कैसे तो हाई रिटर्न बिगरी वो जमा मतलब ज़्यादा सर खलास नाम शद लेकिन याली मौजूदा दौर की दजी सिचुएशन के मोई मतलब दजी मुल्क के मोई मनी जी कैसे एक ऑप्शन कैसे द मनी स्टॉक कैसे ये कॉन्सेप्ट ये मी तात एक्सपेरिमेंट मनी स्टॉक्स के उनाई के मनी स्टॉक इन्वेस्ट ना बरेज ना कैसे प्यार कारामदा मां खाई मिसाल बदम मनी स्टॉक के माई पेश अस्तु कैसे दो चॉइस असता मतलब पेश मर्दवा कैसे दो ऑप्शन असता एक लो रिस्क को हाई रिटर्न वाला कैसे और मुगा पेनी स्टॉक यानी पेनी मतलब द सूरत कॉइन यानी हर स्टॉक की वैल्यू जो कैसे आज $5 की ताबाशा और कैसे मतलब कैटेगराइज मने एज अ पेनी स्टॉक بیا کسته د عنوان یک مثال بدی فرض کو که د پیش گو آدم کسته $6000 است لگر تو मतलब मने पेनी स्टॉक कस्ता कि तू बिंदख्ती तूर कस्ता फर्म साल के हाई एंड पेनी स्टॉक के फर्म साल $5 अगर तू मनी कस्ता बिंदख्ती तू कस्ता तूर तकरीबन 1200 शेयर्स कस्ता तू खरीदा मेकने अगर तू अजू का लो वाला बेखरी $2 वाला बेखरी अजू का 3000 दना फर्म साल कस्ता तू मेकने कनी दिगा मनी ازی کسته های ریسک از خاطر ازی کسته است که اگر او چیزا کسته های یلد از خاطر ازی است که اگر منی ازی یک ریزا اماونتم کسته او استاک بال بورا تو کسته کلو پروفیت نیست خاطر ازو اگر فرم سال $2 ولا داشته باشه تو 3000 شیر داره یک ریزا پروفیت هم کسته منی پر شیر تو मतलब زیاد اماونت میشه ملتیپلای بای 3000 میشه लेकिन های ریسک है अगर फर मिसाल अगर वो स्टॉक तो लो रफ्त
زموتر اگر بسیار ریزه ایمانت هم اگر لو بوره کسته دیگر نقصان است تو 3000 برابر میشه، چرا تو 3000 شیرز زور داره. در مقابل از او کسته اگر تو فر مثال کسته یک استاکی مثلا S&P 500 کسته میخری، ما میخوام کم رو بگم S&P 500 کسته یک دایورسیفای مطلب 500 فارچون کمپانیزی امریکا را کسته اونا کسته من شامل میشه. یو کمپانی هایی کسته اونا چانسی ناکامی از کسته بسیار کم است. امزو خاطر ریترن از کسته تو ریترن میده، لیکن از خاطر از که او بلی یک کمپانی از خاطر از اینه که یک کمپانی چانس از است که اون نقصان کنه یا کمپانی کسته کټه چیزا کنه، از خاطر اون دایورسیفای کده بلی 500 کا بلی 500 کی مونه او خب پیسې تو اگر یک کمپانی درو نقصان دیگه کمپانی فایده منه، مطلب یک کمپانی اگر تو ریترن نقصان بده دیگه تو فایده میده، از خاطر کسته بیلنس است تو کسته کم برابر میشن، نقصان و فایده است تو کسته تر تیپ میشه بلی 500 کمپانیز بده، از خاطر نورمالی کسته گین داره لیکن گین از او کسته بسیار کم است، مثلا ریزه ایمانت است، ریزه ایمانت نیه مطلب نسبت ده چیزا کسته لو یلد داره نسبت ده پینی استاک که مطلب از خاطر ریزه لو یلد داره که فرم سال اگر تو $6000 داشته باشی یک استاک شما امروز نه قیمت چرا مگم $2870 یک شیر است، تو میتونی توتال 2 دونه شیر داشته باشی. پس اگر او بالمورم کسته صرف تو ملتیپلای بای 2 میشه پر شیرز که بالمورم تو ملتیپلای بای 2 میشه، اگر تو لاس منیم پر شیر تو ملتیپلای بای 2 میشه، یعنی منیزی کسته ریسک کمه چیزا کسته یلدم کمه لیکن کسته پرنسپل منی تو امیچوال منی است تو کسته منیزی کسته ممنه. یعنی مطلب دو دونه تات اکسپریمنت بود که مطلب یک دنیش دواره اقتصاد یک دنیش کسته دواره عقیده که مطلب ما از بله کتابایت نگرفتم، مطلب ما ارلی آن کسته اکسپوز شدم قدو مختلف آدم ها کسته دیگه ما گفتم قد شما شیر کنم امیدم که انترستینگ باشه. مطلب اونایی که انترستید است دوانه چیزا کسته تات اکسپریمنت منی ریلیجن دوانه مذهب همون تر کسته منی چیزا منی پالیتیکس حتی که منی جنگام کسته اینار کسته استعمال نه اونا خودون چی میتونه بیخانه مزید دوباره ازی کسته بیخانه و پیش چیزا کنه و اگر چانس بود زندگی بود شاید ما در فیوچر مزید دوباره ازی گودنه چیزا کنم. تشکر، روز شما خوش.